فصل دوم چالش انسان در مقابل طبیعت هم داره شروع میشه و ما باید کم کم آماده بشیم. حالا فرض کنید که شما شب توی جنگلید، یه پناهگاه ساختید و هوا خیلی سرده و نیاز به این دارید که آتش روشن کنید. سنگ چخماق یا فندک هم ندارید. چیکار میکنید؟ درست حدس زدید. شما مجبورید که مثل اجدادای ما که چندین هزار سال پیش با ساییدن دو تا چوب، یعنی قدیمی ترین روش درست کردن آتش و از طریق اون گرمای چوب آتش درست میکردن، دقیقاً امروز هم توی این ویدیو قراره که ما به این سبک قدیمی سعی کنیم که آتش روشن کنیم. و برای این کار بچه‌ها من این ست تا توی آمازون خریدم که بچه‌ها این ست کمک میکنه به کسایی که تا الان به این روش قدیمی آتش روشن نکردن بتونن با این تمرین کنن و یه ذره یاد بگیرن که با ساییدن دو تا چوب آتش روشن کنن و این روش خیلی سخته. اول اصلا بریم برای آنباکسینگش. به بذار اینا من بیارم بیرون. اینم از وسیله‌ای که ما دقیقاً توی این جعبه داشتیم و بریم ما همه رو با هم توضیح بدیم. بچه‌ها ساختار این روش اینجوریه که شما باید یه چوب اینجوری داشته باشید که اینو بذارید پایین و اگه دقت کنید اینجا یه دونه برآمدگاهی داره که چوب دوم ما دقیقاً بعد اینجا قرار بگیره و بعد شما باید شروع کنید به ساییدن این دو تا چوب به هم. یه نکته هم که خیلی مهمه اینه که بغل این حالت فرو رفتگی یه حالت یوماننت باید باشه که خورده چوبایی که آتش میگیرن قشنگ بیافتن این زیرو. یه جوری دیگه آتشی که ما داریم تولید می‌کنیم شروع کنه به گور گرفتن و آتش ما فعال بشه. حالا برای این که ما بتونیم اینو روی این چوب بذاریم و بتونیم اینو اینقدر به هم بسابونیم و شروع کنن به دود کردن و کم کم گور گرفتن، شما نیاز به یه دستگیره دارید که یه طناب هم بهش وصل باشه که خیلی راحت بتونید اونو تکون بدید و این چوبی که این وسطه با سرعت خیلی بیشتر بتونه ساییدش روی این چوب. شما شاید توی بعضی از فیلم‌ها ببینید که بعضی میان چوبو اینجوری میگیرن و اینجوری میکنن. این روش اصلا خوب نیست. هر کاری که شما بکنید سرعتتون خیلی کم خواهد بود و برای اینکه اینجوری بتونید آتش درست کنید خیلی زمان بیشتری نیاز دارید. این روشی که من اینجا دارم تست میکنم به نظر من اگه کبریت یا فندک یا چه میدونم سنگ چخماق ندارید بهترین روشه. حالا بریم سراغ سرم کردن تمام چیزایی که ما اینجا داریم. البته این سری با این نقشه‌ای که ما اینجا دادن و دلیل این کاری هم که من دارم از این نقشه استفاده میکنم اینه که میخوام همه چیزو درست انجام بدم، چون که پروسه خیلی سختیه و اگه من بتونم این بار با این چیزی که داریم آتش درست کنم دیگه قلقش میاد تو دستم و فردا اگه جا گیر افتادم کارو خیلی راحت میتونم راه بندازم. اول از همه بچه‌ها ما این تنابو بعد اینجا ببندیمش. خب یه گره خیلی خوشگلم بعد بزنیم که نتونه بیاد بیرون. تمام شد رفت. ایزی. حال کردی؟ حالا بریم سراغ تناب دوم. بچه‌ها تناب اول ما اینجا بستیم، تناب دوم ما بعد دقیقاً اینجوری اینجا ببندیم. این میگه که تناب از تو این چوب رد بکن که یه وقت در نره. این خیلی کار ما رو راحت میکنه. اوکی این از این. حالا ما بعد اینم دوباره از تو این ردش بکنیم و یه گره بدیم که محکم بشه. و به غیر از اون یه دونه بول برینگ هم داره که ما اینو بعد روی این بذاریم و حالا قلقش اینه که چند بار بعد اینو دور این هی بپیچونیم به این صورت. خب 1 2 تا اینجا کار همه چی اوکیه. حالا تنها کاری که ما باید بکنیم اینه که وقتی که ما اینو میذاریم روی این چوب به این صورت، این بالا نباید فشارمون خیلی زیاد باشه نباید هم کم بشه، یعنی ما باید به یک فشار چه میگم تقریبا ثابت این کار انجام بدیم. قبل از اینکه ما تلاش کنیم میدونی به چی نیاز داریم امیر خان؟ این چوب به تنهایی آتش نمیگیره. تنها کاری که این چوب میکنه اینه که گرمای خیلی شدید ایجاد میشه و اگه اون گرما به دمای 300 درجه برسه شروع میکنه که یه قسمت از این چوبو بسوزونه، یعنی تقریبا به حالت زغال میشه و اون خورده زغالا رو ما بعد بندازیم روی چند تا چوب خیلی خیلی کوچیک یا چه میدونم علفای خوشه، اونا شروع کنن به سوزوندن. یعنی اینجوری نیست که ما دو تا اینجوری کنیم و این چوب آتیش بگیره و کارمون راه بیفته. واسه همین الان بریم چند تا ماده آتش‌زا پیدا کنیم توی جنگل، بریم و شروع کنیم. لیتس گو. این شاخه‌ای که خوش شده رو پیدا کردم. خود شاخش هنوز یه ذره تره، می‌بینید؟ انعطافش خیلی خوبه، یعنی که یه ذره تره، اصلا قشنگ معلومه ازش. و خدمت گلتون که عرض کنم از علفاش خیلی خوب میشه استفاده کرد، چون که این دیگه خیلی خشکه. و اینکه من رفتم از تار عنکبوتم با این شاخه یه ذره جمع کردم. البته عنکبوت توش نیست، فقط خونش. تار عنکبوتم بچه‌ها خیلی آتش‌زاست و به غیر از اون من اینم همراه خودم از توی خونه آوردم، یه چیت خیلی کوچیک، اینم خیلی خوب آتش میگیره و به نظر من برای کسایی که مبتدی هستن مثل خود من و برای شروع خیلی خوبه. ما اگه آتیشمون گرفت میتونیم با این تست کنیم، ولی خب سری بعد بهتون قول میدم که تمام وسایلی که استفاده میکنم از توی جنگل باشه. بچه‌ها قبل از هر چیزی ما بریم مواد آتش‌زامون آماده کنیم، یعنی اینا رو من همه رو در بیارم بذارم روی این، به علاوه این پنبه‌ای که اینجا میبینید اینم بعد باز بشه قشنگ بیاد روش که اگه آتیش ما اینجا گرفت خورده زغالا رو بتونیم روی این بریزیم و یه ذره فوت بکنیم و یه کاری کنیم که آتیشمون راحت بگیره. و بهترین کار اینه که زیرش هم یه حالت بشقاب مانند داشته باشید که کارتون خیلی راحت‌تر بشه. اینو میذاریم فعلا این گوشه و به غیر از اون بچه‌ها من چند تا چوبم جمع کردم مثل این که اگه آتیشمون خیلی گرفت این چوبا میتونیم بذاریم روی آتش و آتیشمون رو یه کاری کنیم که خاموش نشه. حالا از کجا میشه فهمید که این شاخه خشکه؟ اول از همه از صداش
اصلا قشنگ صدای خشکی رو میده، صداش انگار تو خالیه. و شاخهای خشکی که جمع میکنید خیلی مهمه که روی زمین نباشن، چون که شاخهایی که روی زمین هستن یا پوسیده هستن و شاخهای پوسیده همیشه ترن، یا اینکه وقتی که بارون میاد چون که آب روی زمین جمع میشه معمولا آبم توشون میمونه تا چند روز. این شاخه رو من از یه درختی کندم که درخت خشک شده بوده ولی خب همچنان برپا بود. روش دومی که شما میتونید بفهمید که این شاخه خشک هست یا نه اینه که شما این قسمت رو که همین الان مثلا من بریدم و بذارید روی لبتون، اگر سرد بود یعنی این شاخه تره و اگه گرم بود یا اینکه دماش معمولی بود یعنی این شاخه خشکه. دلیلش هم اینه که اگه آب توش باشه همیشه خب معلومه سردتر میاد، دماش معموله یعنی خشکه. حالا اینا رو ما قشنگ کوچیکش بکنیم و بذاریمش این بغل. بچه‌ها تقریبا تمام چیزایی که ما نیاز داریم آماده است و به غیر از اون یکی از چیزایی هم که خیلی خوب توی جنگل میسوزه و توی چالش انسان قابل طبیعت فصل یکش هم دیدید، پوست این درخته. پوست این درخت که به آلمانی اسمش درخت بیرکن هست، خاصیت روغنی داره و برای درست کردن آتیش خیلی خوبه و پوستش من این ذره ریز میکنم، این گوشه موشا میذارمش که بتونیم ازش استفاده کنیم. بچه‌ها الان همه چیز آماده است. من این چوبو دقیقاً میذارم این پایین، پای چپم میذارم روش، فرم بدنم بعد اینجوری باشه تا جایی که میدونم. حالا اینو بعد آمادهش بکنیم. ببین اولین کاری که میخوام بکنم اینه که تا جایی که میتونم اینو بپیچونم اینجوری، ولی خیلی کار سختیه، خیلی حوصله میخواد. قشنگ فکر کنم 1 ساعتی ما اینجا درگیر باشیم. هم حوصله میخواد همین که خیلی سخته، صبر میخواد. اوکی خب بریم برای شروع. یه ذره شله. خب این تناب من بعد دوباره بپیچونمش. اوف چقدر پشه اینجاست. الان عالیه، الان عالیه. بچا فرم تنابو ببینید خیلی تنگه، اینجا هم همه چیز اوکیه، چوب مام که خیلی خشکه. اوکی و بریم تو کارش. لیتس گو. اوکی ببین از همین الان دستم داره درد میگیره ولی قشنگ دارم میبینم که چوبمون داره کم کم رنگش تغییر پیدا میکنه و داره جواب میده. یکی از تنابا رفت پایین. بچا خودتون اینجا رو ببینید. بچا چوب ما یه ذره تبدیل به چی میگن اره شده و همین خرده چوبایی که تبدیل به اره میشن اینا اگه آتیش بگیرن دیگه تمام ما راحت میتونیم با همین خرده ارهایی که آتیش گرفتن راحتی آتیش درست کنیم به همین آسونی. و لیتس گو بریم برای تلاش دوم. اوکی یه صدایی داره میاد، صدا نشونه خوبیه ولی تنابم خیلی بده. اوه بو سوخته داره میاد، نه بو سوخته داره میاد. بچه‌ها تا اینجای کار درست رفتم ولی این تناب خیلی سیستمش بده و هی داره در میره. بذارید کامل از اول ببندمش. بچه‌ها این تناب من کامل پشه تونستم دوباره بپیچونمش و بریم برای پشی داره نیشم میزنه. برید گم شید. بریم برای تلاش سوم ما که میبینی همین اول کار تناب دوباره باز شد. اوکی خب بچه‌ها ما بعد تنابو خیلی کوتاهش کنیم. توی خود دفترچم نوشته که این روش دومه و با این روش هم دقیقاً این کارو میشه انجام داد. واسه همین من میخوام تنابو در حدی کوتاه بکنم که فقط 2 تا گره بخوره، مثلا به این صورت دیگه هی تناب ما باز نشه. من الان تنابمون رو خیلی کوتاه‌ترش کردم، یه دور این گره بزنم دیگه تنگ میشه و به نظر من اوکیه. بچه‌ها چوب ما همینجوری که میبینید من از این سوراخ استفاده کردم، یه ذره بزرگتر شده، نشونه خیلی خوبیه و بریم برای تلاش بعدی ما. آره بهتره، بازم میتونه تنگ‌تر باشه. یه ذره تست کردم خیلی بهتر بود ولی بازم میتونه خیلی تنگ‌تر باشه. خب و بریم برای تلاش پنجم. من دوباره تونستم تنابا رو یه ذره تنگ‌ترش کنم و نمیشه. ببین مشکل اینه که خیلی تنگش کردم، یعنی یه ذره دیگه من اگه با سرشونم اوکی میشه. تلاش بعدی بچه این سری با کمک امیر ما اومدیم اینو دوباره بستیمش و بچه اینجا 2 خط ما این تنابو تونستیم رد کنیم، یعنی 2 بار دور این چوب رد کردیم. امیدوارم که دیگه باز نشه. خیلی سفته. اوکی میشه انجام داد. اوکی یه ذره من دارم از بالا به چوب فشار میارم، قشنگ دارم میبینم که چوب داره تبدیل میشه به خاکره ولی خب خیلی سفته، نباید فوت کنم. یه پشه رو پام نشسته ولی اجازه ندارم فوت کنم، خاکره بچا فوت میشن. دود داره بالا میشه میبینم پشما. آره منم بعد سریعتر بزنم، سریعتر یه ذره دیگه برو. حالا اینا رو بعد بریزیم روی این و فوت کنیم. نشد. بچه‌ها خودتون ببینید گرفت ولی احساس میکنم بعد بیشتر این کارو انجام میدادم. ولی الان قلقش دسته. آره الان قلقش دستمه. تلاش 13. تلاش 13. تنابو تونستیم قشنگ ببندیم به این. داره دود میکنه. عالی. دارم فشار بیشتر کردم. اوکی فکر کنم کافیه. برو سریع. فوت کن بیشتر. گرفته؟ زغال میبینی؟ عالی شد نه؟ ایشما عالی. گرفت. بذار من یکم فوت کنم مهران. گرفت. اصلا نمیتونستم حرف بزنم. بچه‌ها به زور گرفت. حاجی باورم نمیشه.
یک ساعت داشتم فوت می‌کردم تو ظرف بزنم. کل انرژی واسم گرفت این دهن سرویس و بچه‌ها تمام این قسمت سوخت. از این بالا من داشتم فوت می‌کردم تا این پایین. ولی تونستیم آتیشمون رو روشن کنیم بالاخره. یک ساعت فقط داشتم فوت می‌کردم. اون چیزی که شما همیشه توی فیلم می‌بینید توی واقعیت 10 برابر سخت‌تره. واقعا خیلی سخت بود. کمرم گرفت. امیرم که اصلا کمرش گرفت. نه هممون سرویس شدیم تا تونستیم این آتیشو براش بندازیم و الان اگه بخوام حتی میتونم این چوبان بریزم روش که آتیشو ما قشنگ بگیره. ولی خب ما آتیشو خاموش میکنیم چون که جنگل خیلی خشکه و ایجای آتیش از این بهتره. اصلا نباشی مرد. کمرم هم پشه هم کمرش. پشه منو میزد خودش اینجا رو ببین ولی نمیتونستم تکون بخورم. اینجا ما اصلا ترکون. امروز از ویدیو امروز بچا توی این ویدیو امروز ما سعی کردیم که با این دستگاهی که از قبل آماده بود ما بتونیم آتیش روشن کنیم که واقعا خیلی سخت بود و من تمام تلاشمو در آینده میکنم که بتونم یه همچین دستگاهی خودم بسازم و با اون دستگاهی که خودم ساختم چندین روز بشینم و سعی کنم آتیش درست کنم. شما حتما توی کامنت برام بنویسید که همچین کاری بکنیم یا نه و اگه لایک این ویدیو به 10000 تا برسه حتما این کارو میکنیم توی پارت بعدی. عشق منید، عشق بگیرید، منتظر انسان در مقابل طبیعت باشید و تا ویدیو دیگه. بای بای.